یالا. سلام. سلام. فاطمه خانم خوبی؟ سلام. خسته نباشی. بفرم.
شام دردی که نمالسın. Bir haber bir şey doktor. شام درد Şam bak germay. ولی سبه گی دیاره صبح سای خوری درخت اودم نمالسın. تا شدن یه بی زحمت بومه بود تا بعضا من فل اونیاره شما یه رشیاری فشار آف کرده نمالسın. Bir tavır yedire fişar koyabilirim ki doktorum bir. Bu şveri direkt. آخرین کار همین سمور اینا چنه Muş kurenin. کلان یه بس بالا ایرو بیا ایرو به کلان پای درخت خراب کرده گل نرم هم درخت از خراب کرد اون سر رایستی شو که Ay nare. اون چه شو کنی کلان من هر درخت رو تو همینطوری زمین از خراب کرده La biobrem balay çiğ bخریم. تو یه خورده ابریزم پی ببریم پای درخت سم زاله بود چه باز ما که سر لشتیم یه این شادو داشونه بله دلجار رفی Dele. دلجار ترس خورده ابریزم پی بیا بوش وری درخت آیا که بوش وری پی ایمانش خوش رو من به تو کم بزنم O saat kaçını ne yapacağım? نه کم بره ای بونگا زنگ اون میلیارد دوری که دید رو سب گرم سیمان کو خشکی بود هیده اینم بریزم
چند تا شاخه میلیارد خب شش تا شاخه ایخا 6 تا شاخه ایخا 6 تا شاخه وسطی خوا 6 تا هم ایخا چند تا 6 تا 18 تا یا 6 تا ایخا 6 تا هم ایخا 12 به 18 30 تا شاخه ایخا 30 تا یکی 5 متر از آب یا هر شاخه 12 متره 5 متر یه 30 ستون اینه 30 تا ستونش از آب یا 30 تا شاخه چی ببریم یه و دو ستون یه 3 تا چه بره بالا 30 تا شاخه ایخی شما بابرن تا سر قدم دفتر حساب کنیم این چند تا بیا بالا خیلی تو چند تا گفتیم اولو 30 تا میلیارد خوا 30 تا 6 تا اوری خوا 6 تا هم ایری خوا 6 تا هم اوری خوا ای بو 18 تا 18 شاخه به اضافه ای یو 6 تا ای خوا 6 تا هم ای خوا 12 تا 30 تا شاخه خوا 30 تا شاخه البته هر شاخه 12 متره خب عرض ساختمونی ما 7 متره چی 5 متر اضافه 30 تا شاخه میلیارد که بیاریم اضافه شه بود 3 تا ستون شدی بالا 3 تا ستون شه هم که حساب کنیم دوباره یه و دو و 3 تا 6 تا 4 تا خوا یه لحظه نه 6 تا خوا خب 6 تا هر شاخه 4 تا بری هر شاخه 6 تا خوا این پایین هم 6 تا 5 متر 30 متر آبا خواهش پرش خب بالاش هم هست همین اندازه بالاش همین اندازه یه 50 تا سیمانی خوا 50 تا سیمانی خوا 2 تا شنی خیم فقط سی چپش ستون گلش فعلا ستون چپش واو به شادان خواهی شما پرش بیا 2 تا شنی خیم 50 تا سیمانی خیم و 50 تا هم میلیارد همین نزدیک یه میلیارد شاخه 800 تا 50 میلیون میلیاردی و حرارتی هم میخیم حرارتی و خاموت هر 20 سانتی یه خاموته میخواد هر متری 5 تا یه 300 تا دونم خاموت و دقیق با برنسه دفتر سر قلم دفتر ما تو قشنگ شوگنی خب داره چه بخیر حسابش کنه چقدر الان چیه وارد یعنی استاد بزنیم یه خمونی کنیم باید یه معمار درجه یک باشه کارش انجام بده یه ستونی خری رو یکی خب یه ستون همین خری ای رو 2 تا یکی 2 تا یکی همین خری ای رو 3 تا ستون 3 تا ستون ای خری رو یه ستون همین خری ای رو یکی خری ای رو یه ستون همین خری ای رو یه ستون همین خری ای رو این دکران ستونی بخور کپی شنازی بندیم ستونی زنیم بعد سر شناز هم دوباره باید میلیارد ها دوباره تیرسه چطور سواری بود بار یا سریه بسر او بری اینطوریه زدانش چند تا تیرسه خواهد؟ تیرسه چطوری طوری تیرسه 6 متری بود 6 متری ها؟ تیرسه نیم سر ای پی و سر او پی دیتا آخر سر راست این داره انشالله این سالونی افته هم اتاق خوابه هم آشپزخونه و همومه ایوون چه میگفته جلو این ایوون چه یه برند بالکونی بریم جلو که بارون نیاد یه پنجره زنیم ایرو سالون یا پنجره خیلی رو یه دریایی رو وسط یه پنجره رو اوبر یه پنجره ای بر دریا وسط یه پنجره یه پنجره ما وسط یه سیو اوبرم خدا بوده تا پنجره بیا ایتا
در بیا یه نه طرف. در مثلا قشنگ‌تره. این کارم پیتون مثلا اینا. این هم خوب. یه هم در اتاقا بیفتی رو. این هم ایما یه سقف کرتی. دیواری زنی میای رو خب. در اتاقا بیفتی رو. میخوام آشپزخونه اینو یه متر یا در اوپنه. بیفتی رو حموم هم میفته پشت آشپزخونه. سرویس بهداشتی رو درش در حموم میفته اتاق. خوبه. یه دو تا فرشی خری. دو تا فرش 3 یعنی 24 متر سالون دوریم. بس. زیاد. 24 متر سالون آشپزخونه خاصه میگومنش و ربری کوچیش. که تبی. حالا تا خواب داره حالا قوریتم دستگاه یه ده ان شاء الله. یه خورده خرج داره یواش یواش تا هی به هر حال یواش یواش درست. یواش یواش. ما قول دادیم میشه گفتین وظیفمون یه ساختمون زمزوری سر قول من پایبندیم که ان شاء الله این ساختمون زمزوری سی درست کنیم. وقتی نگویم مازی قول موزه ان شاء الله هر راهی بود. این هم ان شاء الله صبح درختیان بالا این هم فضاش تمیز هم یا باغچه تمیز خیار گوزه این قشنگ فضای سبز یه تمیز سری. وسط باغ نشیمن داره ایرو. پوری کناره بیا پرتگاه بیا خم بیا خوردی. این فضاش بهتره ها. نه قشنگ دست دارم خیلی خوب. ان مزارش هم داریم مزارش هم دیسیم مزارش هم داریم هم بازم میریم هم دوباره ان شاء الله. فقط خدا کنه حالا اصلا درد که وارد دکتر. مسئولیت اصلا نه اون همیشه داره همین دو تا مشکل تا برام یه قرص من میخوام حالا نه برای استراحت کنم. اون مرسنه. صبحی ساعت 5 حساب او دارن تو خوبی. استخر از تا سری بنش کنی او هم نیبونی. اینی که او دامه. نه چه کاری کیسه او دام. به وزیرش او نخرد. جو به مزاد بری. نه بنده خدا قرار بگی یا با تو که یه کاری دارم ایستادی. چهار خواهد من بیچاره هم بنده خدا هم عیادواره. در نیازم که دست یک کار دارم یه هفته به تا جام بده به هر حال ما فعلا سخت ریم استادکاری رز مخیدی واتی جام کنیم. یه موزه تا درخت شروع در آوردیم. این هم تامنه خدا کنه یا گردنانه. تو یه اون کام پاشو گردن برام. این اون رو که با بیل زاوزاشو کردیم. سنت چه سنت؟ یه ریشه شو خیسی. ولی زاوزاشو کردیم برشو خشکه. دورمی از کار تنت. تامنه به چاره نمی زاوزاشو کردیم تامنه گردنانه. بیا بیا بیا. بیا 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 بیا. نه اون. بیا بیا بیا. زارموشه تامنه بعضا داره میاره. حالا این نکنم بیاره. خیلی سخت نیست. اصلا همون هنا اوکنومنش اوه. همون یه صبران یه والف سیبیانم در اون ساخت درسته اون والف منش والف نه. ولی باش او بیا. هنا منم سیوه. یه سه سخت میره. یه خورده دیگه چنگی خیلی کار خدا قطعش ببینید در خرسنه او. سال خدا سر. بنشینو با تراکتور صاف کنی. تام برای سینه درست کنی و سوره. حالا چلی من صاف کنم او داره. زالی داره مثل ساعت داره
من یه سر وایسام هی بشینم. خیلی سر درد کنی. خوری گوری درد ناره سرام این حالت گیزی را صبح ساعت 5 کیسان درس اودام یه بار بلند ببینم سرم سرم هی شاه فشار تو ایران بالا همین. دون ایران پیشونی همین بالا تیر میرن مزوده هم درد ناره همین حالت استرام بشه جزیره تقریبا نرسه بیشترش میزنم چند چند برو ترش باری ترش پنی آره خودت همون الان بعضا برم تی دکتر به تو برن تی دکتر بی نه لا بد چون که میره روزگاه کن خوب کن گریزه که باز میگو گریزه چند بزن من هم قرصه یا پلاسی قرصی میدیمی من بیاشونه قرص آهنه قرص اون سنه
گفته اودهی؟ میگم آبی زمان بینیم مال معده اینو آهن اینو گیره سرگیزی اگه بارم بشو خرم اینه نه اسمش اینو بتا هیستین اون هم چیزی بارم اینه دوشه بخوریم اینو با پاسو میره آهن یاد کنیم اینه خیلی بهتری بود؟ دا الان دمای وینی خیلی اجدونه اینی بود تا برای دکتر بی متخصصی اینو به یه تینگل به یه مالینو ماله سنیو نوارش سنه؟ مالین هم نونو مال معده اینو نونو با چه دکتریات همه چیزو هر دکتری یه چیزی این همه هاش نه یه هم یه همون مال همین مال معده هستین بینی خیلی نه همین رو که امتحانی سوری باید داشت که آقای نمودی بعضا برای دکترونه در ناره مثلا حالت گیز بشیره بلند که بون میخوام من میگیری خوری احساس سنگینی کنم زیاد حرکتی تا یه 10 دقیقه سلامانی میره من طوری نه یه خورده استراحت که توصیل شد این بالای تیر مدردی ها صبح یکم سرد بیاد سرما هم نخونه خوبه آی بری خیلی به خور رفتی بری حال نخوبه تا برن ته دکتر نه فعلا شب بهتره بهتری؟ حالا بری توی بخیردونی بهتر نری الان یه ساعت بخور رفتی بری اون مرسنه بخوره بود مسئولتون بیامه حاضره خود آبزار صورت بخوره بود مسئولتون بیام سیدی بی زمان بجون دست برداشت خود احساس سام احساس سنگینی
از قصه شد. حوله اونو رو ها؟ حوله این گاری هم 10 ساعت آموزی. آره توی بخن ای خدا. آنها مارسینه. مرا شغل مایرم تیگوی که شغل شغل. ها؟ شاید آماد بشاره آره دقیقه برای دکتری نه ساده نبودی. فشار هم در موقع نزدیک نفسی ساعت غیره. همین هیچ. یه خود من خیلی شد. یه گوشیم زنگ نخه؟ ها یه بار زنگ خرم همین استاد به قادوبند بی ها من چند تا میلیاردی سن پیام داره پیش کنم من چند تا میلیارد اینی خواه تا صبح پس ها بیان باید میشه مسابقه احمالی میکار قادوبندی کنه تا دقیقه مزمون صبح بریم بسونیم شو تا درو بیا بندی شده سیمان هم گیرون رو بی سیمان هم دونه 150 بی بود 250 فقط پاچتی ساعت هم رفت سرش الان 250 به خاطر دلار رفته بالا سیمان مسالی آنالات هم رفته بالا میگیرن شاخه 600 یا رفته 600 700 یا رفت بالا 800 800 850 آهن هر شاخه خیلی سخت و ساختمون درست کردن هزینه داره بالا غیر از دستمزد الان حرارتی خواه خاموتی خواه میلیاردی خواه سیمی خواه شن سیمان قالب یه نفر تا پای ساختمون واسه واقعا خیلی سخت الان این ما 60 متر یه 50 60 متر خب اگه چی بخوام شهر واسه حداقل 150 به 200 میخواد زبرم خیلی پاش بیرون تو اون استخرت من یه 4-5 هزار میشه بس 100 تا درخت اوهیم نیست چند تا همونی ها بس 100 تا درخت همونه یه اصلا کم بردار بهتر بیم اون بردار روش صبح یکی سرده صبح تو خوبی من همون ساعت 5 ایسان رفت او دارم رزام سیلمی گنزل همه چی یادیم منیم ششر مینته شوها میاد ششر هست تا داخل یه زرده نه باید همون تا جا مخصوص وارم بسونیم جا ششری روز خوبیه خوبی همیستمونه یه حالی رو بیم ما دوش خسته رو بیم خسته رو بیم دوش خط تنابی خسته رو گفتم من چند کمه چیدم
اون دفتر نمیرم. دفتر نیستی؟ دفتر تو زنگ یه استاد بزنم. زنگ استاد بزنم منم استاد دیگه چه من چند تا میلیاردی خواد چقدر اینی خواد. بزن بگید. سلام خسته نباشید. الو استاد خوبی حالت خوبه؟ خوبی قربون سلامت. چه خبر حالتون سلامتی؟ سلامت باشید باش. و یه ده 50-60 میلی لونه مرغی ایمان دسته کردی چند تا گفتی میلیاردی خواد چطوریه؟ مثلا گفتی من حسابشو چه یه 70 شاخه میگه به 12 هی 70 تا یاداشم یه لحظه 70 تا میلیارد 12 متر نه؟ بله. الان ایما بارکش همون کف یکی 6 تا خیلی هر اینی هر پی یکی 6 تا پایین. الان من نقشه شایده من دست یعنی 6 تا ایور 6 تا هم ایور ای بود 12 تا درسته؟ درسته. ها حالا 12 تاشه بده 16 بود سایز 16. 12 تا میلیارد 16 ها بله. بقیهش هم چیز بود 14. یعنی بو 70 منهای 12 کم کنی بو چند تا؟ 58. 58 تاش هم چه بود؟ میلیارد 14 سایز 14. میلیارد 14 ها بله. خب یه 50 میلیارد یعنی کلا ما 70 تا شاخه میلیارد خیم درست. 12 تاش 16 بسونیم بقیهش هم 14 ها 14. اوسا یا چی اوسا هر این هم 6 رشته این درسته؟ درست. ستون مو 80 تا خاموت چه پیخی؟ دل از اجازه خاموت چند تا؟ یه سال 80 تا. خاموت کف با ستون یا 20 ستون؟ نه بدون 40 در 40 سایز 40 در 40. 40 در 40 بله. یعنی 40 در 40 بزرگ نیستون به نظرت؟ کمترش که نه اونم تو استاد الان هر طور یه زیب که هم نه زیاد این بونه زیاد همین 40 در 40 خوب جواب میده. 40 در 40 چند تا گفتی؟ یه سال 80 تا دیم. 180 تا خاموت 40 ضرب در 40 خب ستونگر چند تا خواهن؟ 20 تا بوده 3 ستونگر 6 تا 20 تا. 6 تا هر اینی 20 ها؟ نه صد- ستونی 20 تا هم. درسته 120 تا هم خاموت ستون چند در چندی بون؟ 30 در 30. ستونگر 30 در 30 ها؟ که 40 در 40 بده. ها با بتون ها درست 30 در 30 خیلی خوب 5 سان دور شده. خب یه 300 تا بالا چند تا خواهن؟ بالا یه 230 تا بود 240 تا بوده. 240 تا خاموت 32 در 25. 32 در 25. 25 حالا صبح بخشیم با هم بریم میسونیم بیاریم شروع با هم بریم اتوری نه مشکلی نداره. ها صبح با هم انشالله بریم برو و خب یه هم 30 بعد 25 تا دورم بده 28 در 28 یه آیسته. چند تا 25 تا 25 تا 28 در 28 سایز. 28 در 20 تا هم اندازه شون سه بلگه داشته و یه احتمالی رو باشه. 28 در 28 بعد چقدر خامو اینی خیم حرارتی البته هم یه 80 کیلو بس بود. حرارتی هم 80 کیلو بسه. حرارتی بس سیم 1.5 یا 2.5 میخیم و الان یه میانگین خود حساب که الان 70 تا میلیارد ها 70 تا شاخه چندی اینو که ما حساب کار دست بودیم 14 فکر کن 600 14 600 من الان یعنی 60 تا 600 36 اینی بود 5 میلیارد دا 35 میلیارد 35 میلیون میلیارد یه 25 نفهمون کردیم. 25 خاموی 70 میلیون ها حرارتی و سیم و دسته واسه حرارتی و سیم تو بگی یه کپون خاصی سیمه ستونه حرارتی انجام یه 45 نفهمون
با کلا و با سیم و فعلا به نظام مرز 70 تا 80 ها. الان تو همه هر ستونه هر ستون اینه چند تا این سال کردیسیش؟ خاموش 20 تا یعنی خدا از مکی مثلا گنده چند زیان دوری رو سال دار چرا ها؟ کجا الان تا میتی سری بزنم بالا دوونیم یه الان میگی که من یونم خب دویسه الان دوونیم خیلی دوونیم میشه اصلا کف دوونیم دارم دو 60 دلار سرمش دارم خیلی بس هر دیره ارتفاع بالا اصلا همین خیلی بلند نه خوب زیاد زیف که ما همش 50 تا ساعت رو قول خود همه دوار بیشتری باید زیف هستی 16 بود همین 16 شو کنیم خیلی زیف بود نمیدون 14 کشه ها؟ نه یا فوق خوبی بوده شدی نه؟ نه فوق بود یاد شو بود نظر؟ نه به نظر بلوچ موشن‌تر نیست سخت چیپی بود ساقمه دسته فومینگاری اصلا سخت روش ندم خشی حالا تا وقت نشه درستی کنیم انشالله خب باشه تو یه صبح یه هماهنگی باتی کنم یه زنگ تیزنم انشالله با هم بریم تو بهتر بریم با هم بخیم بیارو شونیم سوریه لا تو بهتر سرش دوری باش کار داری فعلا ها خب تی مسئوله؟ خب حالا تا بسون بیاریم شو صبح شوسیم بیاریم دیدمون مسئول دیدمون الان پرسی کنیم به سر داره هی تی چی سونیم ها؟ خب یه ساعت یعنی بریمیش تی مسئول اردام بودم الان مسئول خوش بودمون خب مسئول زنگ چیزم واسا کار رو بدن خدا حافظ صبح بیام سلام خدا یه هم بنده خدا استاد همه خارجه قالب بندیه سردشه داره یه نسخه سختی سیب و پیچونده هزینه‌اش بالاه این کلن آنالاتش 80 میلیونی بود 80 میلیون کلن آنالاتش حالا بدون دستمزد بدون شین سیمان 80 میلیون فقط 80 میلیون آنالاتش تا ما هم بیاد ما هم بسیار ما گفتمون در دیگه نه 80 میلیون آنالات چیه؟ یه 80 میلیون جنونه دردی ها بدم ده بیشتر دردی الان که تا ما صبح انشالله با شما کنیم برای اینه میگه چی اما ببینیم یه خورش چک کنیم یه خورش من این آشنا قبول دارم میکنم
هیچ قضاش دیشانه. اما هرچه نام سر رو الان همش. خیلی بیریش؟ دست در نکن سیبیمه هست. یاده بو واسه بیا. زیاد ما تمام دونیم بیا دست بنده که نه داره. بریش؟ ها. همه ببین. نه نصفشه زیاد. نصفشه رسید بعد نصفشه بیا. برای این یکی برای بیا کنیم. خفیفه. اون پادرخت. Hadi bio. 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 Betul-betul kan bio. Betul bio. Ya şurada belki mağara. Bunu sen model geliyor da. Dur bak, gir bak. Siamo questi di pala. دست من با صابون دوشم بیام. مو ایشه استریشه خالیدا بزنیم. نه شما. نه دیگه خشن نخواهم. نه خوبی.
بزنیمش یه یادداشتی رو خودکار آوردم. بیار خودکار رو اون داخل سیندی باز. اینم یه عکسی با گوشش رو گرفتم. ها که در میشه پاره کنه به کار میونه. یه عکسی از گرفتم در آشغالی میدونی؟ آیدی بعدش تا صبحش. تری؟ چی میتونی؟ مستعده چیکار سر نمیخوری؟ یه بشو. یخ نابی یا یخ یا چهار سردم یخ یخ هست ای کار سنو خوبی بریم دکتر؟ من خبرم که دکتر فشار کنه فاطمه خانم کار نری؟ بگیری؟ بله برو بسنم دست کنم واجه سطح